طبیعتا انسان وقتی جسمش دچار یک مشکلی میشه، خب در سیستم بدنش یک سری نارسایی ها، یک سری نابسامانی ایجاد میشه. مثلا چشمش اگر دچار مشکل بشه خوب نمیبینه، اگر بویاییشو از دست بده دیگه نمیتونه خوب استشمام کنه، اگر زبانش دچار مشکل بشه نمیتونه قشنگ حرف بزنه، دستش، پاش، کلیهش اگر دچار مشکل بشه نمیتونه دیالیز کنه، عمل دیالیز رو درست انجام بده. و قدرت همینطور، هر کدوم یک وظیفه‌ای داره که اگر جسم ما دچار مشکل بشه اون نقطه دچار اختلال میشه، طبیعی هم هست. اما قلب ما اگر فی قلوبهم مرض، قرآن میفرماید اگر قلب بیمار باشه از کجا تشخیص بدیم؟ از کجا متوجه بشیم؟ دقیقاً حالتش مشخصه عزیز من. هرگاه انسان به تعبیر امام غزالی رحمت الله تعالی علیه، چه تعبیر قشنگی داره، میگه وقتی عضوی عمل عادی و طبیعیشو درست انجام نمیده شما متوجه میشید که اون عضو مریضه. هر موقع قلب ما هم محبت الله در قلب اون نیست، حب و بغضها رو تشخیص نمیده، چی رو دوست بداره چی رو دوست نداره، لذتها و غیر لذتها رو، شادی و غم رو تشخیص نمیده، واقعا سرگردانه، پریشانه، در وادی زندگی حیرانه، معال اندیش نیست، عاقبت اندیش نیست. این فرد شک نکنه که قلبش مریضه. حالا من علائم قلب بیمار رو خدمت شما عرض خواهم کرد، ولیکن امروز خیلی از ماها این حالت رو داریم. باور کنید این اصلا نمیدونیم. از یک جوان یک زمان یک سوالی کردم، به نظر شما بزرگترین مشکل جوان امروزی چیست؟ میدونی چی جواب داد؟ گفت بزرگترین مشکل جوان قرن 21 اینه که نمیدونه مشکلش چیست. یعنی گیچه، منگه، چرس نکشیده منگه، بنگ نکشیده مسته. اصلا مدهوشیم، واقعا بیهوشیم، قدرت تصمیم گیری گرفته شده، منفعلیم، واخورده‌ایم. یعنی همه ما توی یک اتوبانی داریم وول میخوریم. دقیقاً عزیزان من شبیه مشابهت عجیب بین ما هست و بین مسافران قطار شهری اسباب بازی، قطاری که در شهر بازی ها هست. همینطور میچرخیم به اصطلاح خود ما، داد و هوا رو راه میندازیم، جیغ و سر و صدا و سوت کف هم داریم تو زندگی، ولی دور خودمون داریم میچرخیم، هیچ راه به جایی نمیبریم. اونی که پول داره هم همونه، اونی که نادار هم همینطوره، عالم ما، متخصص ما، مدرکدار ما، بی مدرک ما، همینطوریشون در وادی زندگی عجیب حیرتی آمدیم. به خدا عزیزان، الله سبحانه و تعالی قوم موسی رو وقتی خواست عذاب بر اونها نازل بکنه گفت که شما در وادی تیه باید 40 سال یتیهون فی الارض 40 سنه. 40 سال در وادی تیه سرگردان بودن، راه میرفتن سر زودتر جای خودم. اونا 40 سال محکوم به زندان و حبس شدن، ولی بعضی از ما 60-70 سال زندگی میکنیم هنوز هم سر نقطه اول است. یعنی از لحاظ باور کنید فکری رشد نکردیم. عین کودکان، پدر 60 ساله 50 ساله عین بچه ها کینه به دل میگیره، عین بچه ها قهر میکنه، عین بچه ها ریاکشنشون، عکس العملشون عین کودکانه هست اصلا. یعنی این دلیل اینه که ما واقعا بالغ نشدیم عزیزان من. بلوغ فقط بلوغ جنسی نیست. هر کسی که به لحاظ جنسی به سن 15-17 سالگی رسید، سبیلش در اومد، اون بالغ نه. به قول مولانا میگه نیست بالغ جز رهیده از هوا، خلق اطفالن جز مست خدا، نیست بالغ جز رهیده از هوا. باور کنید همه میگه طفلن، همه انسان ها طفلن. مگر فرق ما با طفل چیه؟ اونم یه خمیر بازی دستش میدی باش بازی میکنه. ما هم داریم با اسباب بازی های بزرگتر خودمون رو سرگرم کردیم، فرقی نداره. اونو با بیسکویت و نمیدونم یه سری شکلات و اینجور چیزا سرگرم میکنن، ما رو با یک شیرینای بزرگتر. نیست بالغ جز رهیده از هوا. اگر کسی قلب سالمی داشت اون بالغه، اون معرفت الله نصیبش شده. این مشکل بزرگیه واقعا. و لذا در درس امشب عزیزان خوب دقت کنید، صفت منافقین دومین صفتش اینه که فی قلوبهم مرض، قلبشون بیماره. آقا مشکل تو مشکل روانی نیست، اینقدر به روان پزشک مراجعه نکن. مشکل تو رو
عرض شود اون دکتر خانواده، مشاور خانواده نمیتونه حل بکنه. مشکل تو روان پزشک نمیتونه حل بکنه. مشکل تو با تعویض و دعا و طلسمجات و اینا هم حل شدنی نیست. خیلی ها دنبال این هستن که این راه حل ها رو به عنوان چراغ سبز تو زندگی شد، ولی واقعا اینطوری نیست. حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه یه جمله خیلی جالبی داره، میگه آقا قلب سلطان اعضاه، قلب سلطانه. اگر سلطان پادشاه یک مملکت فاسد باشد رعیتش فاسده. الناس علی دین ملوکهم. اگر رعیت اختلاس میکنه شک نکنید که مسئولین اون کشور مختلسن، دزدن، شک نکنید. الناس علی دین ملوکهم. انسان ها به روش پادشاهانشون، به روش بزرگانشون اقتدا میکنن و پادشاه سرزمین قلب ما، جغرافیای بدن ما، اقلیم درونی ما قلب ماست. اولین عضوی، به تعبیر علمای علم فیزیولوژی بدن این حرفو میزنن، میگن اولین عضوی که در بدن حیات میگیره قلبه. در نوزاد، در سنین 2 هفته به بعد قلب نوزاد میزنه، میتپه و آخرین عضوی هم که میمیره بازم قلبه. این قلب صنوبری، این قلب سلطان اعضا هست. وقتی این درست کار نکنه، وقتی این بیمار باشه، به خدا کل وجودت بیماره دیگه. ارزش ها عوض میشه، معیارها عوض میشه، خواسته ها جابجا میشه، اصلا آمار و آرزوها تکون میخوره. من نمیدونم چرا خیلی متوجه این جریان نیستن که آقا ما 2 تا قلب داریم، آقا ما 2 تا چشم داریم. باور کنید به این 2 تا چشم به جای خودش 2 تا چشم معنوی داریم، اصلا 2 تا زبان داریم، اصلا 2 تا بعدیم، بعد خاکی ما و بعد معنوی ماست. ما راه رو اشتباه میریم. عزیز دل من، آخر بهت وقت میدم سوال کن، اشکال نداره واقعا اگر روی حرفای من شما ایرادی دارید میبینید، ولی آیا غیر از اینه؟ انسان چرا گاهی تمام ابزار، تمام آیتم های خوشبختی رو به خدا داره؟ تمام آیتم های خوشبختی رو دکتر یوسف قرضاوی در کتاب الایمان و الحیات، خیلی کتاب شیرینیه، خیلی کتاب قشنگیه، نقش ایمان در زندگی. من دوران طلبگی این کتاب رو خوندم. هنوز لذت این کتاب و لذت محتوا و فرموله های حیات بخش این کتاب واقعا تو قلبم هست، تو جانم هست. میگه که از قول یک دکتر آمریکایی، پروفسور آمریکایی، ایشون میگه من در مجله المختار خوندم که یک پزشک آمریکایی یک جدولی رو تهیه میکنه، تمام آیتم های خوشبختی و موفقیت توش هست. از شهرت، از ثروت، از شغل، از مرکب، از مسکن، از هر اون چیز، سلامتی، تندرستی، همه اینها رو تکمیل می‌نویسه. میگه بردم پیش استادم پیر خردمند، گفتم این جدول رو ببین، من میخوام به اینها برسم، به اینها برسم دیگه خیر دنیا رو به دست آوردم. میگه استاد یک نگاهی انداخت، یک ضربدر بسیار بزرگی کشید، گفت پسرم یه چیز خیلی مهم رو فراموش کرد که تمام این جدول تو بدون آیتم پشیزی ارزش نداره. چیزی که امروز تو زندگی های ما همون نیست، اون آیتم نیست، اون عنصر نیست. در کنار ماشین ما آرامش نیست، در کنار همسر ما، در کنار تمام آیتم ها، چون اون نیست دیگه خوشبختی هم نیست. پولدارش هم احساس خوشبختی نمی کنه، فقیرش هم نمی کنه. واقعا بدونید این میگه زردر کشید و بعد کنارش نوشت پسرم مهمترین عنصری که فراموش کردی آرامش روانی است. تو آرامش روانی نداشته باش، شهرتت به درد چی میخوره؟ پست و مقامت به درد چی میخوره؟ خیلی ها هستن باور کنید تو بهترین کاخها ماشینشون ضد گلوله است، اما تو ماشین ضد گلوله امنیت ندارن. تو کاخهای ضد گلوله آرامش ندارن، با پاسبان و دربان و نگهبان آرامش ندارن. اما خیلی هم هستن این آرامش روانی رو، امنیت خاطر رو دارن، نه پاسبانی دارن، نه نگهبانی و نه شبانی و نه مدرکی و نه مسکنی و نه مرکبی و همه اینها نیستن، ولی آرامش روانی رو دارن.
چرا؟ فی قلوبهم مرض. آرامش از قلب تولید میشه. اگر قلب بیمار باشه نمیتونه، واقعا نمیتونه آرامش رو. امروز عیارها عوض شده. و رسول الله صلی الله علیه و سلم، یک سوال من از شما بکنم، واقعا به نظر شما رسول خدا صلی الله علیه و سلم با صحابه چی کرد؟ یه سوال عجیبه. شما یه مطالعه بکنید به تعبیر سید ابوالحسن ندوی قرن ششم هفتم میلادی رو، یک مطالعه کوتاه، نه کل بشریت رو، فقط مردم مکه رو. کدوم یک از ضد ارزش ها و ناهنجاری های اخلاقی و اجتماعی رو اونا مبتلا نبودن؟ از شرابش، از قماربازیش، از فحشا و منکراتشون، از بتپرستیشون، شما دیگه الی آخر. حتی نه در سرزمین عربستان، در کل دنیا، در کل دنیا. اما پیغمبر چی کرد عزیز من؟ یک لحظه تو رو خدا، آیا یک انسان عادی میتونه عربهایی که حب شراب اونقدر با رگ و خون اونها عجیب شده بود که یک بعد بدون شراب نمیتونست زندگی بکنن؟ یارو باباش مرده بود، باباش اومدن بهش اطلاع دادن بابات مرده بود، برو بابا امروز شراب، فردا بابا. اصلا طرف میمرد وصیت میکنه منو زیر درخت انگور دفن کنید. یک سخنرانی رسول الله صلی الله علیه و سلم راجع به شراب نکرده، یک سخنرانی. اما چی کرد؟ که شیشه های شراب توسط خود شرابنوشها ها شکست، بت ها توسط خود بت پرستان شکست، خرافه ها، بدعت ها توسط خود بدعت گذاران نیست و نابود شدن. چی کرد؟ آیا میتونه یک فرد ناخوان، یک فرد امی بیاد در مدت کوتاه، نه در مدت یک قرن 70-80 سال، نه در مدت 23 سال چرا نسل رو تربیت بکنه که دنیا انگوش به غیرت مونده؟ میدونید چه کرد رسول الله صلی الله علیه و سلم؟ فقط آمد دنیای دل رو عوض کرد، خلاص. شاعر اردی خوب بگه خدایا فضل فرما دل بدل ده، بدل ده دل که دنیا دل بدل ده، هوا و حرص غفلت دل بدل ده، مرا غفلت میلو با دل بدل ده. ای الله میگه دنیای دلم عوض، دنیای دل عوض بشه دنیای جسم عوض میشه. امروز شما یه جایی نمیرین میگه دلم نخواست. وقتی دل نخواد پا نمیره، وقتی دل نخواد چشم نمیبینه، وقتی دل نخواد گوش نمیشنوه. دل خواسته شما رو امشب اینجا. از این نکته غافل بودیم. پیامبر صلی الله علیه و سلم آمد دنیای دل صحابه رو عوض کرد. دنیای دل که عوض شد، معیارهاشون عوض شد، ذائقه هاشون عوض شد، ارزش هاشون عوض شد، آمال و آرزوهاشون عوض شد. به همین دلیل حضرت حکیم الامت طحاوی میفرماید مقصد بعثت تمام انبیا، مقصد بعثت تمام انبیا ساختن دنیای دل، فقط و فقط. ولی امروز ما از این دنیا غافلیم. عزیز دل من، یه آهن رو تو ول کنی زنگار میزنه آهن، اما این دل از آهن که سنگتر نیست، سختتر نیست، تو ولش کردی. همینطور چهره خودت رو هر روز 10 بار جلوی آینه تمیز میکنی، مرتبش میکنی، آرایشش میکنی، اشکالی هم نداره. چرا؟ چون قانون نگاه مخلوقاته. چون خلق نگاه میکنه، از خونه بدون نگاه کردن به آینه بیرون نمیری، بدون مرتب کردن چهره، مخصوصا چهره بیرون نمیاد، چون محور نگاه هاست، قانون دیدگاه هاست. همه مخلوق دارن اون رو نگاه میکنن، اما از این دل که قانون نگاه الله، ان الله لا ينظر الى صوركم ولا الى اموالكم ولكن ينظر الى قلوبكم و اعمالكم. حدیث پیغمبر صلی الله علیه و سلم که الله سبحانه و تعالی هر لحظه و هر ثانیه به قلب تو نگاه، تو محل دید بشر رو زیبا میکنی، آرایشش میکنی، آراستش میکنی، یک خال کوچولو رو تحمل نمیکنی، نمیتونی بیای بیرون. اما این قلبی که الله مرتب داره بهش نگاه میکنه، این کلام نیست، کلام پیغمبر ماست که خدا به جسم کاری نداره،
خدا به جسمتون نگاه نمیکنه، چون وزنتون نزد خدا با جسم سنجیده نمیشه، با قدت نزد الله معیار برتری تو نیست. روز قیامت نمیارن که بگه که آقا ببینین قد و هیکلش چقدره، ترازوش کنید وزنش کنید. انسان ها به قول مولانا آدمیت شحم و لحم و گوش نیست، آدمیت جز رضای دوست نیست. ای برادر تو همان اندیشه‌ای، ما بقی خود استخوان و ریشه‌ای. چرا فکر میکنید که وزن من و شما، قیمت شما، من و شما با جمال ماست؟ چرا؟ نمیخوام بگم جمال بده، رسیدگی به ظاهر و آراستگی بده، نه، به جای خودش بسیار عالیه، رسمیگی کنید. اما نیم که شب و روز هم و غم ما و تمام تلاش ما این باشه که جسم رو بیاراییم، صورت رو آراسته بکنیم، از بزرگ شدن شکم تو آفساید رفتن شکم ناراحتی پریشانی، اما از اینکه واقعا قلبت مریض شده، قلبت تو آفسایده، از این نگران نیستیم. ما چی داریم میکنیم با خودمون؟ اینجاست که اقبال لاهوری رحمت الله علیه همینو میگه دیگه، نه؟ میگه گفتمش در دل من لات و منات است بسی، گفت این بتکده را زیر و زبر باید کرد. که تو اگر ترک جهان کرده سر او داری، پس نخستین ز سر خویش گذر باید. این بتکده رو باید نابود کنیم امشب. اگر قلب ما مریضه باید اینجا درمان بشه. عزیز دل من، قلب صنوبری، قلب عنصری اگر رگاش بسته باشه بلا فاصله به متخصص قلب مراجعه میکنی، اکو میدی، نوار قلب میدی، نمیدونم انژیوگرافی صورت میگیره رود. اما گاهی قلب معنوی و جان ما هم رگاش میگیره، اون به مراتب در معرض خطرهای گوناگونتری است، اما اصلا خیالمون نیست. هیچ کس به فکر نیست آقا این رگ نگیره. رگای این قلب اگر بگیره ختم الله علی قلوبهم. الله چرا آیه قبل فرمود خدا مهر میزنه روی این دل. برو دیگه دست منم کار بر نمیاد. خدا یا ما رو اون روز نرسون. یا الله واقعا از صمیم قلب عزیزان بخوان که خداوند همیشه یه دریچه، یه روزنه‌ای، اگر قلب ما بیمارم هست یه دریچه روزنه‌ای بگذاره که واقعا نور رو دریافت کنیم. علامه ابن قیم جوزی رحمت الله تعالی علیه میفرماید عزیزان چون در ابتدای سوره بقره هستیم دوست دارم این بحث قلب رو امشب یک طرفه کنیم، چون در قرآن همین کلمه فی قلوبهم مرض 12 جا اومده. 20 نوع قلب در قرآن داریم، 20 نوع قلب. عجیب است. علامه ابن قیم جوزی میفرماید 3 تای اینها به عنوان ریشه های اصلی هستن. 3 تا قلب داریم ما، یعنی تمام این جمعی که اینجا هستیم از این 3 قلب خالی نیستیم. خودتون رو مقایسه بکنید، گفتم با این عیار خود ما رو بسنجین. اولی قلب سلیم، الله نصیب ما بکنه. قلب سالم، قلب سالم که الله سبحانه و تعالی از زبان ابراهیم چی میگه؟ میگه ولا تخزنی یوم یبعثون یوم لا ینفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم. میگه الله من رسوا نکن، ولا تخزنی، روز قیامت من رسوا نکن، روزی که لا ینفع مال ولا بنون، مال و فرزند هیچی به درد نمیخوره اصلا و ابدا، چه بسا دشمن انسان میشه. الا من اتى الله بقلب سلیم، مگر کسی که با قلب سالم میاد، قلب سلیم داشته باشه، اون نزد الله ارزشمنده، اون دیگه مشکلی نداره. الا من اتى الله بقلب سلیم. یکی از انواع قلوبی که در قرآن به کار رفته مهمترینش قلب سلیمه، قلب سالم، قلبی که عجیب است. این قلب صنوبری ما خیلی با هم دیگه رو نزدیکن. من شک دارم بعضی چیزها رو بگم شاید بعضی عزیزان دچار شبهات بشن، بگن بین قلب صنوبری و بین مرکز و محور ادراکات چه تناسبی است؟ دقیقاً تناسبش مثل آهنربا و آهنه. کسی اومده تا به حال بگه در آهنربا چه ماده‌ای وجود داره که آهن به خودش جذب میکنه؟ هنوز علم بشری نرسیده، فقط گفتم مغناطیسه. دقیقاً همچه حالت بین این دو تا قلب است. این قلب خون پمپاژ میکنه،
در هر دقیقه آقایون میگن در هر دقیقه 72 مرتبه قلبشون میزنه، خانم ها در هر دقیقه 78 دفعه. اینو پزشکان میگن، نمیدونم، برای از خودشون بپرسین چرا. چون قلب خانم ها کوچکتره حتما دیگه، خیلی جرئت نکنم چون پایین خانم ها هستن. به هر حال خلاصه بگم رد بشم، ولی مواظب باشین ها. قلب آقایون 72 مرتبه در هر دقیقه، خانم ها 78 مرتبه. و کار قلب چیه؟ پمپاژ خونه. در هر سال 2.5 میلیون لیتر خون پمپاژ میکنه به بدن. اون کارش اینه. اما این قلب و جان انسان این چی پمپاژ میکنه؟ این کارش چیه؟ این در هر ثانیه چقدر باید معرفت و شناخت و عشق و محبت رو پمپاژ کنه؟ اصلا میکنه این کارو؟ قلب سلیم علما میفرمایند 3 تا شاخصه داره. هر کسی که این 3 شاخصه در وجودش هست، در قلبش هست، مبارکش باشه. واقعا باید اون رو با آغوش گرفت، اون رو باید تبریک گفت. جشن تولد برای اون باید گرفت، جشن خوشبختی و سعادت برای اون باید گرفت. آقا سالگرد ازدواج بذار کنار. بعضی خانم‌ها ناراحت میشن سالگرد ازدواجمون فراموش کرده. خب حالا چی شده فراموش کرده؟ بدبخت بیچاره رو به باد فوش میگیره. تو سالگرد مهمترین روز زندگی رو خبر نداره. بدبخت این میگه سالگرد روز بدبختی هم میگه. من اینطور آقا اگر کسی واقعا این 3 تا ویژگی در او هست، برای خودش جشن بگیره. لازم نیست دیگران برای تو جشن بگیره. بعضی ما منتظریم که دیگران، نه، ما از درون باید احساس خوشبختی بکنیم. اولین ویژگی کسیه که قلب سلیم کسی داره که از شبهات و شهوات به دور باشد. کوچکترین شبهه‌ای، کوچکترین شکی، تردیدی در مورد الله و فرمایشات او وجود نداره. خالص میگه. به قول حضرت علی کرم الله وجهه میفرماید، جملهش عجیبه، میگه اگر پرده ها کنار برود و من بهشت و جهنم رو با چشم خودم ببینم، به خدا ذره‌ای در ایمان من اضافه نخواهد شد. این شاگردان رو تربیت کرد. میگه اگر من بهشت و جهنم رو با چشم ببینم، در ایمانم اضافه نمیشه. من یؤمنون بالغیب اول قرآن خوندیم. شک و شبهه‌ای وجود نداشته باشه در این جریان. اگر هست بلافاصله باید مراجعه کرد پیش پزشک. پیش پزشک معنوی. چطور قلبت گفتم بلافاصله متخصص قلب. اینجا هم متخصص قلب، علما و عرفا. اگر کوچکترین شک و شبهه‌ای داریم عزیزان. دوم شهوات، شبهات و شهوات. همه شهوت ها، هر معصیتی یک شهوت هست. شهوت لزوما شهوت جنسی نیست. 2 کسی که محبت الله رو بیش از هر چیزی تو قلبش داشته باشه. محبت الله عجیب است عزیزان. یک لحظه دقت کنید چقدر بی‌انصافیم ما. الله خالق این قلبه، الله مالک این قلبه، الله آفریننده این دله و این دل رو آفریده که به وسیله او ما او رو دوست بداریم. حالا ما بی انصافا همه رو دوست داریم الا خالق و آفریننده رو. چقدر بی انصاف. به همین خاطر در قرآن گلایه میکنه الله، میگه و ما لکم لا ترجون لله وقار و ما قدر الله حق قدره. حق الله رو، قدر الله رو ندونست. گلایه میکنه، از بندگانش گلایه میکنه که تو من این قلب رو به تو دادم که تو باید از هر کسی الله رو بیشتر دوست بداری، بیشتر با الله عشق بورزی، بیشتر با الله ود و محبت داشته باشی. اما ما با همین قلب خیلی رو دوست داریم غیر از ذات الله. 3 شاخصه کسانی که قلب سلیم دارن با آفریده های الله محبت میکنن. با تمام آفریده های الله فرقی براش نمیکنه. مؤمن، کافر، یهودی، مسیحی، شراب نوش، هر که هست ما با همه محبت داریم. با عملشون نه، کارشون ما رو ناراحت میکنه، اما با خودشون هرگز. هیچ کافر را به خواری منگرید چون که ایمان آوردنش باشد نیم. شاید برگشت. خیلی ها بودن، حمزه، عمر، اینا چه کسانی بودن واقعا؟ اما چی شد و چی شدن؟
پس بنابراین محبوب الله کسی است، قلب سلیم کسی داره که به مخلوق الله به نگاه محبت نگاه میکنه. دکتر عبدالحی عارفی استاد و مرشد مولانا محمد تقی عثمانی رحمت الله تعالی علیه میفرماید وقتی بنده‌ای به طرف الله رجوع میکنه و اظهار محبت میکنه، الله بهش میگه عزیز من، ای بنده من، تو که منو نمیبینی، تو که دستت بهم نمیرسه، منو نمیبینی، پس بنابراین به بنده های من محبت کن، به مخلوق آفریده های من محبت کن. با مخلوق کینه نداشته باش، حسادت نداشته باش، قضاوت نکن، غیبت نکن، عداوت نکن، با 2/3 مردم جهان قهر نباش، مرگ بر این و لعن بر آن و بر این، اینا رو بذار کنار. این چه فرهنگ غلطیه که واقعا جا افتاده در بین مسلمانان، مرگ بر فلان، لعن بر فلان. عجیب است، پیامبر صلی الله علیه و سلم برای ابو جهل دعای خیر میکنه، برای عمر دعای خیر میکنه که اللهم اعز الاسلام، خدای اسلام رو عزت بده به یکی از این 2 نفر حداقل. ای الله دعا میکنه برای تک تک اونا، ما دعای مرگ، دعای لعن. عجیبیم. بعد هم در گمراهیان الا من، الا ما، همه تو پازر دشمنن الا ما. این چه تصور خطرناکیه. عزیزان دل من، به مخلوق الله محبت کنید، به حیوانات محبت کنید. آخه یکی از ایراداتی که امروز بر مسلمانان میگیرن همینه. مسلمانان انسان‌های قسی القلب سنگدل، در حالی که در حدیث صحیح هست، حدیث صحیح که پروردگار عالم یک زن فاحشه که برای فحشا هم میرفت در مسیر راه سگی رو تشنه دید، سگی رو کفش خودش رو در آورد، از داخل چاه برای اون سگ آب کشید. الله سبحانه و تعالی به برکت این عمل از گناه اون زن گذشت و این زن رو در ردیف صالحین قرار داد. حضرت مفتی تقی عثمانی می نویسد از استادش عبدالحی عارفی، مولانا عبدالحی عارفی میفرماید یکی از بزرگان، یکی از علما اهل علم فوت میکنه. بعد از وفات یکی از شاگردایش رو در خواب میبینه. خوب دقت کنید، در خواب میبینه که در باغ و بوستان و سرسبزی و نشسته، خیلی کیف داره میکنه. گفت استاد الله با تو چی کرد؟ معلوم میشه جات خیلی عالیه تو این باغ و سرسبزی. گفت بله. گفت به علم و تدریسه؟ گفت به نمازهای تهجدت؟ گفت نه. گفت کلاسهای تفسیرت؟ گفت نه. گفت فلان مسجد ساختی؟ گفت نه. همه اینها البته بود، ولیکن مهمترین دلیلی که الله سبحانه و تعالی اون رو باعث مغفرت من قرار داد این بود که من داشتم با مداد و مرکب، قلمنی و دوات داشتم تفسیر قرآن می نوشتم. مداد رو که زدم، اون قلمنی رو که زدم توی مرکب و دوات بلندش کردم، میخواستم بنویسم، دیدم یه مگس آمد نشست اونجا که آب بنوشید. میگه من دفعش نکردم، گفتم بیستم تحمل کنم، بذار این مخلوق الله سیراب بشه، بعد از اون می نویسم. به همین دلیل الله گفت تو به مخلوق من رحم کردی، حتی به مگس. من الله چطور امروز به تو رحم کنم؟ ای برادر، های خواهر مسلمان، به خدا دین مجموعه ای از رحم و محبته. اصلا دین همینه. ما به مخلوق الله، کسانی که به الله ارتباط دارن، اونها عشق بورزیم. مجنون عجیبه، میگه همچون مجنون کو سگی را می نواخت. دقت کردیم؟ میگه مجنون همچون مجنون کو سگی را می نواخت، بوسه‌اش میداد و پیشش میگدا. بلفزوری گفت ای مجنون خام، این چه شید است این که می آری مدام؟ پوز سگ دائم پلیدی میخورد، مقعد خود را به لب می استرد. این چه کار داری میکنی؟ تو سگ رو داری میبوسی؟ پوز سگ دائم پلیدی میخورد، مقعد خود را به لب می استرد. آقا اون مقعدش رو با دهانش پاک میکنه. این چه کار داری میکنی؟ میدونی مجنون بهش چه گفت؟ گفت مجنون تو همه جانی و تن، اندرا و بنگرش از چشم من به 2 دلیل این سگ رو دارم میبوسم. یک، این طلسم بسته مولاست، این پاسبان کوچه لیلاست. اولا که این سگ مخلوق رب منه
مخلوق محبوب منه، آفریده مقصود و مطلوب منه. و دوم پاسمان کوچه لیلاست این، آن سگی که باشدن در کوی او، من به شیران کی دهم یک موی او. گر ز صورت بگذرید ای دوستان، جنت است و گلستان در گلستان. مخلوقهای الله محبوبهای الله هم. الخلق عیال الله. چه تعبیر قشنگی داره اسلام، چه نگاه ژرف و عمیق و والایی داره. مخلوقات الله خانواده خدان و محبوب ترین انسان ها نزد الله کسی است که به آفریده های الله رحم کنه. در احادیث میگن حضرت نوح علی نبینا و علیه السلام سوره نوح رو میخونیم، بعد از اینکه 1000 سال دعوت داد دید کسی ایمان نیاورد و ما آمن معه الا قلیل، جز گروه اندکی 40 نفر، بعضیا میگه 40 نفر 70 نفر، یک تعداد اندکی فقط بهش ایمان آوردن. حضرت نوح علیه السلام کی صبر داره اینقدر؟ آخر دعا کرد، گفت رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا. ای الله هیچ کافر رو زمین نذار، همه رو نابود. ای الله دیگه بحثشونه، اینا اصلا ایمان نمیارن. الله سبحانه و تعالی دعای نوح رو که قبول کرد، اما خواست به نوح بفهمونه که خیلی سخته برای من. الله گفت ای نوح، گفت بله، گفت تعدادی خشت سفالی درست کن، آجر سفالی، از سفال آجر و خشت درست کن. میگه تعداد زیادی خشت و آجر ساخت، شاید 2000 3000. بعد اینکه ساخته شد گفت ای نوح، گفت بله، گفت حالا یکی اینا رو بزنه بشکن. یا الله چرا این کارو بکنم؟ گفت حرف الله، حرف مولا رو رها میکنی؟ گفت چشم. همینجور که میشکست، هر آجوری که میشکست قلبش هم تکون میخورد، یک ترکی تو قلب. با خودش نق میکرد ای الله چه کاری، من زحمت کشیدم رو اینا، من تلاش کردم اینا رو ساختم، حالا همینجور الکی اینا رو بشکنم؟ بعد این تمام شد که ای نوح، تو چند تا آجر سفال ساختی، هنگام شکستنشون اون قدر دل لرزید. تو گمان داری که من الله بندگان خودم رو عذاب بدم دلم تکون نخوره؟ تو چطور توقع داری و دعا میکنی که رب لا تذر علی الارض من الکافرین، هیچ انسانی رو زنده نذار؟ چطور توقع داری که دل من الله تکون نخوره؟ ای جفای تو ز دولت خوبتر، انتقام تو ز جان محبوبتر، نار تو این است نورت چون بود، ماتمین تا خود که صورت چون بود. عاشقم بر قهر و بر لطفت به جد، جلادی که شاهزاده ای رو به حکم پادشاه شلاق میزنه، شاهزاده شراب خورده، زنا کرده، میگه این شاهزاده رو شلاق بزن. نه که من از این شاهزاده بهترم، نه این شاهزاده از من بهتر است، ولی حالا گناهی کرده، جرمی کرده، باید شلاق بزن. انسان ها رو با این چشم نگاه. اگر کسی سیگار رو لبش هست، اگر کسی نمیدونم یقش بازه، اگر کسی معتاده، هیچ کافر را به خواری منگرید، هیچ معتاد را به خواری منگرید. حواستون باشه بعضی از همین معتادها ترک کردن، توبه کردن، 4 ماه جماعت تبلیغ تشکیل شدن، وقتی سخنرانی میکنن بیش از 5000 نفر با سخنرانی نشستن، اشک میریزن. های برادر حواست باشه.
اگر کسی دزدی رو میبینه، اگر کسی قاتل و جانی رو میبینه، از گناهش نگران باشه، اما از ذات او، از شخص او نه. وحشی قاتل حمزه بود، سید الشهدا رو به قتل رسون. هند جگر حمزه رو پاره پاره کرد، بدن حضرت حمزه رو مسله کرد. اما باورتون میشه که همین هند وارد جنت شد؟ همون وحشی اسلام آورد و رسول الله صلی الله علیه و سلم از خون او گذشت. آیا از وحشی بدتره؟ آیا از هند جگرخوار بدترن؟ قلب سلیم همه رو سالم میبینه. نگاهی که از این قلب برمیخیزه نگاه عشق، نگاه عاطفه، نگاه محبته، نگاه دوست داشتنه، نگاه خیرخواهیه. الدین النصیحه، دین خیرخواهیه، یک کلمه است. کل دین یعنی خیرخواهی. ما امروز خیرخواهیم یا شرخواهیم یا بدخواهیم یا قاضی مثلا، همه راجع به همه قضاوت میکنیم. نام خود کردیم مسلمان، کو مسلمانی کجاست؟ ای مسلمانان نگویید بنده خاصیم ما. به خدا اصلا عجیبه، آرم و مار که مسلمانی رو هم با خودمون حمل میکنیم. این قلب سالم، قلب سلیم. دو قلب مریض، همین آیه قرآن فی قلوبهم مرض. قلب مریض هم عزیزان سه تا ویژگی داره. قلب مریض، قلب مریض هم سه تا ویژگی مهم. البته قلب مریض خیلی زیاده. اولینش اینه که این قلب دچار شک و شبهه است، مرتب تو شک و شبهات باقی میمونه، همینطور، یعنی درمان نمیکنه. الله سبحانه و تعالی در قرآن همین میگه فی قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا. عزیزان، الله بیماری کسی رو زیاد نمیکنه. حالا من در توضیح قسمت آیه توضیح خواهم داد. هر کسی که غده سرطانی داشته باشه به پزشک مراجعه نکنه، این غده تبدیل به چی میشه؟ بدخیم میشه. این کل بدنشو میگیره، این ویروس تمام وجودشو میگیره. این قانون خداست، وگرنه الله نمیاد کسی رو بیمار کنه. الله به همه قلب سالم داده، همه حتی فرعون، حتی ابو جهل. اما این ما هستیم که ویروس میاد متوجه نیستیم، میگه حالا خوب میشه، حالا بعدها، حالا تصویف مصوفین سوفه میکنیم. شک رو نگذارید، شبهه رو اجازه ندید. من بارها گفتم شبهه رو اجازه ندید تو قلب ما ریشه بدوانه. دومین بیماری قلب اینه که شاید اصلا به نظر ما نیاد، مردم رو به نگاه تحقیر نگاه میکنه. الله اکبر، این قلبش بیماره واقعا. مردم رو به چشم حقارت نگاه نکنیم. به حسب امرئ من الشر ان یحقر اخاه المسلم. سبحان الله، این حدیث رو تابلو کنید. میگه برای بد بودن یک فرد کافی است، پیغمبر میگه برای بد بودن یک فرد کافی است که برادر مسلمانش تحقیر کنه. حالا حاجی باشه، اصلا حالا مولوی باشه، اصلا حالا رئیس جمهور باشه، هر پست و عنوانی داره. عزیز دل من، تو رفتی بالای کوه، چه تعبیر قشنگی داره حکیم الامت، میگه انسان متکبر دیگه. میگه تکبر عزیزان من دو تا شاخصه داره. تکبر یک عمل درونیه عزیزان، به زبان نیست. بعضیا فکر می‌کنن تکبر و تواضع به لباسه. کسی لباس مندرستری پوشید اون متواضع. نه، اینطوری نیست. اصلا کسی ادعا بکنه که من متواضعم، من خاک پا هستم، من ذلیل مرده، اینطوری نیست. این که ادعا می‌کنه دروغ میگه. مثل آدم خوابیده، یک نفر که خوابه، اگر شما بگی خوابی، اگر جواب نداد خوابه، و اگه گفتی خوابی میگه خب این هم میشه یعنی من خواب. حالا این تفلک باور میکنه، میگه خوابیده، اون میگه هم یعنی من بیدارم. آقای کسی که میگه من تکبر ندارم، متکبرترین همینه. مطمئن باش، شک نکن، وگرنه تکبر یک صفت درونی است. حکیم الامت دانوی میفرماید انسان متکبر مثل کسی که رو کوه، بالای کوه، بالای هواپیما، از اونجا مردم کوچک میبینه، خیلی کوچولو، خیلی ریز، اما بیچاره خبر نداره که بابا مردمم تو رو کوچک میبینن. این جاده دو طرفه است. تو که بقیه رو کوچک میبینی، بقیه هم تو رو کوچک میبینن. حواسمون باشه هرگز کسی رو به تحقیر نگاه نکنیم.
و سوم از نعمت دیگران حالش بد میشه. یعنی چی؟ یعنی حسادت. این قلبش مریضه. کسی که با جنابش حالا خدا بهش داده تقه به تو خورده، چه میدونم حالا ارثی رسیده یا اصلا یک بار سفید زده آقا چه حالا این انقدر بدبخت تو تب میسوزه، اصلا داغون میشه باور کنید که آقا این از کجا آورد؟ این تا دیروز میگه خری نداشت سوار بشه، حالا اومده برای من تریبی خریده، تریبی رو نمیدونم با کدوم ره نوشته میشه. حالا اونقدر پشت سرش غیبت میکنه، تهمت میزنه، قضاوت میکنه، دشنام میده، همه چیز به خاطر چی؟ به خاطر اینکه این بیچاره کوچولوست، آخه نمیتونه رشد دیگران رو ببینه. خیلی از ما اینطوری هست. الان که دیگه این بیماری اونقدر زیاد شده که طرف موفقیت برادرش رو نمیبینه. عجیبه. برادر با برادر، برادر با این چه شوریست که در دور قمر میبینم، همه آفاق پر از فتنه و شر میبینم، هیچ مهری نه برادر به برادر دارد، هیچ الفت نه پسر را به پدر میبینم، دختران را همه جنگ است و جدل با مادر، پسران را همه بدهای پدر میبینم. اصلا عجیب شده واقعا. یعنی قیامت الانه. قدیم آیه قرآن میگه که روز قیامتی که از ویژگیاش اینه که یوم یفر المرء من اخیه و امیه و ابیه هم از هم فرار میکنن. ولی واقعا الان همینطوری شده. یعنی هر کس فرار داره میکنه. همین الان عزیزان من، الله میگه نحن قسمنا بینهم. هر زمان که این حسادت میاد تو ذهنتون، به این فکر کنید که این تقسیم الله است. نحن قسمنا بینهم معیشتهم فی الحیات الدنیا. الله میگه من دادم، تو من داری اعتراض میکنی؟ اینها ویژگی های قلب مریض است. سومین قلب قاسیه، قلب مرده. به قول ابن قیم الجوزی، قلبی که در مقابل هیچ عملی عکس العمل نشون نمیده، در مقابل هیچ کنشی واکنش، در مقابل هیچ اکشن ریاکشن نداره. اصلا دیگه براش مهم نیست تو چه جلسه از سخنرانی، موعظه، تبلیغ، مرگ عزیزان، اصلا هیچ چیز تکونش نمیده، نبضش نمیزنه. عزیزان انشاءالله که ما از اینا نباشیم که هیچ چیزی تو دنیا نتونه ما رو تکون بده. هیچ دعایی، هیچ تلاوتی، هیچ ذکری، هیچ جلسه‌ای، هیچ سخنرانی و موعظه‌ای، هیچ قرآنی، اصلا هیچ. این قلب مرده هست. خدا نکنه. و لذا قلب فی قلوبهم مرض. سبحان الله. الله سبحانه و تعالی میفرماید منافقین یکی از ویژگی‌هاشون اینه که قلبشون چیه؟ قلبشون بیماره. این نسبت به دیگران حسادت داره، تکبر داره، شک و شبهه داره، شهوات داره، بلا فاصله مرتب در هیجان. البته مرده نیست، بعد از این گناه رو انجام میده عذاب وجدان میگیره. این امکان خوب شدنش هست. عزیزان اگر قلب بیماره نگران نباشیم. این قلب خوب میشه، سالم میشه. 4 تا گام برداریم، 4 تا. به قول حضرت حکیم محمد طالبی، اولین گام اینه که زاویه دید رو عوض کنیم. الله اکبر. خیلی ساده است. مثل اون قلب نیست آقا، مثل عمل باز نیست، مثل اون قلب خیلی سخت نیست. 4 تا گام فقط سریع رد میشم. نگاه رو عوض کنیم، زاویه دید رو. یعنی چی؟ این از امروز هر کسی رو دوست دارم برای الله دوست بدارم، هر کسی رو دوست ندارم برای الله. بازار میروم برای الله، نمیروم برای الله. اگر با کسی ارتباط دارم برای الله، ندارم برای الله. درس میخونم برای الله، مدرک میگیرم. یعنی زاویه دید تمام کارهای دنیوی اخروی میشه. این 1. 2 کثرت ذکر الله. آقا غذای قلب رو بهش بدید. غذای این قلب چیه؟ آقا غذای این قلب، شکم وقتی گرسنه میشه داد میزنه غذامو بهم بده وگرنه آبروتو میبرم. غذای این قلب سجده هاست، داد میزنه که عاشق سجده‌ام. ولقد نعلم، آیه دقت کنید، ولقد نعلم انك يضيق صدرك بما يقولون. ای رسول الله ما میدونیم قلبتو میگیره. این آیه قرآن. یا رسول الله و امت رسول الله ما میدونیم قلبتو میگیره، رگ قلب جانتو میگیره. گاهی چیکار کنم؟ ولا با صیغه تاکید ولقد نعلم.
انک یضیق صدرک بما یقولون. گاهی واقعا شرایط زندگی یک جور قلب آدم میگیره، دل آدم میگیره، هیچ کجا خنک نمیشه. به خدا هیچ کلری نمیتونه این قلب وقتی آتش بگیره هیچ کلری نمیتونه خنکش کنه. هیچ دستگاه تهویه‌ای نمیتونه آرامش کنه. هیچ آرام بخشی، هیچ کلوناسپام و لوراسپام و دیاسپام و کوت زهروار پامی نمیتونه آرامش کنه. نمیشه. چه کار کنیم؟ قضاشو بدیم. فسبح بحمد ربک و کن من الساجدین. الله، بیا در سجده با من، الله بیا یک دم تماشا کن. میگه که دلت را خانه ما کن، مصفا کردنش با من، به من درد دل افشا کن، مداوا کردنش با من. بیفشان قطره اشکی که من هستم خریدارش، بیا بر قطره اخلاص دریا کردنش با من. اگر درها به رویت بسته شد دل بد مکن بازا، در این خانه را برزن که هم وا کردنش با من. اگر عمری گناه کردی مشو نومید از رحمت، تو توبه نامه را بنویس امضا کردنش با من. فسبح بحمد ربک و کن من الساجدین. 3. مجالست با صالحان. مجالست با اهل الله قلب رو سالم میکنه. صحبت مرد خدا مردت کند، صحبت هر ناکسی سردت کند. حواسمون باشه ما با کی داریم محبت میکنیم، با کی هم نشینی میکنیم. خیلی مهم عزیزان، واقعا همنشین اهل معنا باش تا هم عطا یابی و هم باشی فتا. همنشینی و مصاحبه. شما تو یک کیسه برنج چند عدد ریگ هم میبینی، شاید 20 گرم 30 گرم ریگ باشه، اما وقتی وزن میکنن چی میشه؟ اونا هم قیمتش پول چی میدی؟ پول برنج باید بدی. چرا؟ چون همنشین برنج شده قیمت برنج پیدا کرده. بیت الخلاها، خانه های ابو جهل، خانه ابو جهل امروز به برکت مصاحبت با مسجد الحرام 1 رکعت نماز معادل 100,000 رکعت نماز. همنشین چی میکنه؟ ما امروز با کی داریم نشست رو برخواست میکنیم؟ و 4. کثرت ذکر الموت، مرگ رو به کثرت یاد کردن. از مرگ فرار، مرگ چاره یاد داریم عزیزان. فی قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا. الله میگه منافقین یکی از ویژگی‌هاشون چیه؟ دلشون بیماره و لذا چون درمان نمیکنه قانون الله چیه؟ فزادهم الله مرضا. چون درمان نمیکنه الله هم مرضشون رو زیاد میکنه. و لهم عذاب علیم بما کانوا یکذبون. این در دنیا مرضشون زیاد میشه. من گفتم هم الله برای مؤمنان گفت پاداش دنیوی و اخروی، هم برای کفار هم برای منافقین که در دنیا بیمارن، در آخرت هم عذاب علیم، به خاطر اینکه دروغ میگن. بزرگترین هنرشون دروغ گفتن است و از راه دروغ جلو میرن. امیدواریم که الله سبحانه و تعالی من شما را از این گروه قرار نده. الله سبحانه و تعالی قلب‌های بیمار ما اگر بیمار است به برکت این جمع و این جلسه الله سبحانه و تعالی سالم و صحیح بگرداند. اگر که سوال داره در خدمتتون بفرمایید. در مورد قلب سلیم که گفتید 3 تا گزینه رو گفتید، به اصطلاح دوری از شهوات و شهوات و محبت به خلق الله. در مورد محبت الله توضیح ندید. محبت الله چون کل بحث راجع محبت الله بود که این گفتم دیگه محل نگاه الله هست، اینجا خود الله آفریده و لذا باید رو بیشتر دوست بداریم. این مقدار توضیح و این قسمت ما مشکل داریم. قسمت سوم حقیقت به این خاطر روش خیلی تمرکز کردم. یعنی ما مسلمان‌ها امروز خشن‌تر از همه جا معرفی شدیم. نمیدونم تروریسم ما رو میخونن، نسبت به مخلوقات الله ترحم نداریم. واقعا یک مشکلات جدی تو این بحث داریم. به این خاطر من بیشتر رو این زوم کردم. ان شاء الله در جلسات بعدی حتما به این نکته ان شاء الله. بله آقای انصاری بفرمایید. گفتین کتاب کلاس درس هست. با توجه که سخنرانی به مطرح شد گفت در قلب و در ذهن انسان باید حساب جا بگیره و انسان خودش حساب گرایش بده. با توجه که طرف جماعت میره، نماز جمعه میره، کلاس تفسیر میره، جلسات قرآن مردم مکانات زیارتی میره، اما که همه که در پایان میشه از در میره بیرون، همه فراموش میشه. این چه راههایی هست میشه باهاش مقابله کرد؟ ببینید بحث اینه که ما باید راههای عملی رو باید شروع کرد. متأسفانه ما همش تو بحث تئوریک موندیم، یعنی گام‌های عملی و جدی بر نمی‌داریم. مثلا هفته گذشته یک
هفته خیلی جالب بود برای خیلی از دوستان. واقعا هفته‌ای بود که نباید کسی دروغ میگفت. یعنی اینقدر این هفته در میان بعضی از خانم‌ها خیلی تشکر کردن و گفت خدا پدر و مادر رو بیامرزه. اینا از راه که بیامدن دیگه چون قول داده من دروغ نگن، حالا والله اعلم دیگه البته خانم‌ها هم لطف کنن خیلی دیگه سینوجین نکنن. متاسفانه این یک نکته یا حالا ما اینجا هر هفته یک برنامه رو کار میکنیم در کنار ذکر، ولی این دلیل نشه که از اونجا بیان بلافاصله امروز کی به تو زنگ زد، چند جا رفتی، کجا رفتی، به خانه مادرت چند بار سر زدی، این سوالات رو نکنیم. ولی به هر حال هفته صداقت بود. خیلی واقعا خودشون اعتراف کردن که الحمدلله به محض این که میامد یادمون میاد از قولمون. این من فکر میکنم که همین 4 تا گام رو که برای اینکه قلب مریض ما سالم بشه، خب بایستی اینها رو به صورت عملی و کاربردی تو زندگی بیاریم. اگر فقط شنیدن باشه، شنیدن دیگه صحابه خیلی کم سخنرانی میشنیدن، خیلی کم عمل میکردن. گفتار رسول الله صلی الله علیه و آله. ان شاءالله ما امیدواریم که این گام‌های جدی رو برداریم. برای هفته گذشته هفته دروغ نگفتن بود. اونایی که در جلسه حاضر بودن کیا واقعا ان شاءالله ریا نمیشه، دستا رو برن بالا. ان شاءالله کیا یادشون بود که به خاطر جلسه دروغ نگن؟ کیا بودن؟ دستا رو برن. من خودم یادم بود مرتب. ماشاءالله ماشاءالله. ولی خیلی دستا کم بود. من فکر می‌کردم آمار شاید بیشتر از اینا باشه. شاید هم به قول شما نبوده. گفتی یادم بود. نگفتین عمل کردین. اگر کلا دروغ نگفتم. آره اون میگفتین. درست خیر است. به هر حال هر هفته در یک کار رو واقعا بذاریم کنار. یک دیگه شدنیه، یعنی میشه واقعا یک سری برنامه‌ها رو بذاریم کنار. این هفته با توجه به اینکه راجع به مخلوق الله و محبت نسبت به انسان‌ها و مخلوقات الله صحبت شد، هفته بدون غیبت. هفته بدون غیبت. حالا تلاش ما رو بکنیم اگر خودمون غیبت نکنیم. خودمون واقعا غیبت عزیزان نگین فلانی خودش اینجوری هست، او که اگر نباشه که میشه تهمت. اگر این گناه نگن با جناب هم هست، با جناب غیبتش درسته، به خدا نیست. بنده خدا یک زمان بعد از سخنرانی آمد، بعد از سخنرانی گفت جناب مولوی، گفتم چی؟ گفت کاش با جنابم تو این جلسه امشب می بود. هر درد و مرگی که تو گفتی اون داشت. گفتم خدا هدایتت کنه، راجع به دیگران قضاوت میکنی کلاس چه فایده داره؟ به هر حال هفته بدون غیبت انشالله تلاش کنیم یک هفته واقعا بدی کسی رو نگیم. چه اشکال داره؟ یک هفته به خاطر اینکه این مخلوق الله است. اگر ما به جای او باشیم شاید ما از او بدتر باشیم. به محض اینکه یادمون اومد استغفار کنیم و بس کنیم. دوستان که حاضرن دستا رو برن بالا انشالله. هفته آینده همینجوری دستا بره بالا دیگه. من فکر میکنم کلاس یک مقدار زود برگزار میشه. اکثر جمعیت بعد از نیم ساعت 40 دقیقه میاد. به صورت آزمایشی هم شده. از هفته آینده ساعت 8 کلاس رو شروع کنیم. نظرتون چیه دوستان؟ بعد نماز عشاء دیگه. عشاء رو بخونیم شروع کنیم. دیر میشه. دیر میشه. پس هم اینجا خوبه. فقط دوستان لطف کنن زودتر بیان چون وسط جلسه میان حافظه بالاخره مهمانن که خب مهمانان روی چشم ما جا دارن. بسیار خوب. پس همون مغرب انشالله، ولی چون هفته آینده دیگه نماز مغرب فکر کنم میان 6 و 20 دقیقه دیگه زودتر انشالله مجبورم رو کم هفته کلاس شروع کنیم. ذکر هفته چی بود؟ رب اغفر وارحم و انت خیر الراحمین. دوستانی که این ذکر رو گفتن دستا ببرن بالا. ماشاءالله. این ذکر دستا زیاد بالا رفت. خیر است. الله به همه ما توفیق عمل بده انشالله. ذکر این هفته با توجه به صحبت‌هایی که پیرامون معالجه قلب مریض شد که ما یک سری گام‌ها برداریم که قلب مریض ما رو سالم بکنیم و اون رو از بیماری‌ها نجات بدیم، التیام ببخشیم قلب بیمار رو. در کنار اون گام‌هایی که برمی‌داریم این ذکر بسیار مؤثر هست برای سلامت قلب، برای سلامت روح و جان که این رو در حفاظت الله قرار بدیم. روزانه 70 مرتبه فالله خیر حافظا و هو ارحم الراحمین. 70 مرتبه فالله خیر حافظا و هو ارحم الراحمین بسیار کمک میکنه در کنار اون گام‌های عملی. انشاءالله قلب بیمار اگر
انشالله که نداشته باشیم، اگر هم داریم شفا پیدا میکنه به امید الله. الحمد لله رب العالمین والعاقبة للمتقین والصلاة والسلام على خیر خلق محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. ربنا تقبل منا انك انت السمیع العلیم وتب علينا انك انت التواب الرحیم. پروردگارا دست گدایی را به سوی تو بلند کردیم. ای الله، تو این جمع قطعا نیکانی تو داری که ما نمیشناسیم، تهجد گزارانی داری که شناخته شده برای ما نیست، محبوبان و معشوقانی داری الله که به تعبیر پیغمبر لو اقسم علی الله لابره، اگر قسمی بخورند تو به خاطر اینکه اونها خالص نشوند دعای اونها و قسم اونها رو برآورده میکنی. ای الله، به برکت اون جمع نیک، به برکت اون انسانهای پاک، ای الله از سر تقصیرات ما بگذر. ای الله، من مطمئنم که تو با ما محبت داری. ای الله، اگر محبت نداشتی ما رو اینجا دعوت نمی کردی. ای الله، توفیق حرف زدن با خودت رو نمی دادی. ای الله، در دنیا هر کسی رو دوست داره با اون حرف میزنه، با اون محبت میکنه. ای الله، امشب ما دست بلند کردیم به سوی تو. ای الله، ای الله، وقتی نوح دعا کرد که همه کفار رو نابود کن، ای الله تو ناراحت شدی. ای پروردگار عالم، تو از عذاب دادن خوشت نمیاد. پروردگارا، ما دست گدایی رو بلند کردیم، گناهکاریم، روسیاهی، بیمار دلیم، اعتراف میکنیم، ولی ای الله تو ارحم الراحمینی. تو وقتی که کافران رو عذاب میدادی دلت به تنگ آمد، نوح رو سرزنش کردی، پیغمبر اول العزم رو گوشمالی دادی. پروردگارا، به ذات تو قسم ما کافر نیستیم. ای الله، ما معاند نیستیم، ما گستاخ نیستیم، ما غافلیم، از روی غفلت گناه میکنیم. ای الله، بعضی از ما جوانی کرده. ای الله، از روی جوانی، از روی نادانی از تو غافل شدیم. پروردگارا، به لطف و کرم خودت ما را در آغوش بگیر، از ما روی بر نگردان، از ما ناامید نشو. ای الله، باور کن امید تو رو ناامید نخواهیم کرد، تلاش میکنیم این جمعه شما که بیاید دلیل همینه که به تو بگیم. ای الله، قلب ما مرده نیست، قلب ما قاسی نیست، ما قصیر قلب نیستیم، نبض دل ما به عشق تو میتپد. هر موقع اسم تو بیاد تمام جان و روح ما تکان میخورد. ای الله، عشق تو سرمایه این ملت است، همچو خون اندر عروق ملت است. ای الله، عشق تو سرمایه ماست، محبت تو سرمایه ماست، ما را از این عشق محروم نکن. این جمع رو ای الله، ای الله، به لطف کرم خودت همه ما را توفیق بده، این قلب رو برای تو آماده کنیم. ای الله، قلب ما را از اون دلهای قرار بده که هر موقع نگاه میکنه به این قلب لذت ببری. خنده بلا کیف روی لبهای بلا کیف تو بنشینه. ای الله، قلب ما پر از معصیته، پر از گناه، پر از آلودگی و زشتی و کلشتی است. پروردگارا، الا یک تجلی، یک نگاه، یک نیمه نظر. ای الله، امشب یک نیمه نگاهی به قلب ما بکن، یک جلوهی از تجلی معرفت و انوار خودت به قلب ما پرتو افشانی کن. الا که تمام اون پلشتی ها و زشتی ها از بین برود. ای الله، آفتابت بر حدث ها می تپد، لطف عامل تو نمی جوید سند. ای الله، تو خورشیدی آفریدی که اگر بر زمین بتابه نجاست ها تبدیل به خاک میشه، نجاست ها تبدیل به گیاه میشه. ای الله، تو چیز قدرتی داری. الله، یک آفتاب نگاهی به قلب ما بنداز.
این قلب ما رو مالامال از محبت خودت بگردان، از محبت آفریده های خودت بگردان. مریضان رو شفای عاجل عنایت بفرما. الا جوانان این جمع رو هدایت بفرما، بر مسیر ایمان نگهشون بدار. فرزندان ما رو هدایت بفرما، اموات ما رو ببخش و بیامرز. زندانیان رو آزاد بفرما یا مولا. بی اولادان رو اولاد صالح عنایت بفرما. همه ما رو عاقبت بخیر بگردان. و صلی الله وسلم علی خیر خلق محمد و علی آله و صحبه اجمعین. آمین آمین برحمتک یا ارحم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة.